مسئله 5.95 توی این سوال میخواد که عکس‌العمل تکیه‌گاه رو حساب کنیم توی نقطه آب و شکل تیر تحت بار گسترده قرار داره با معادله W مساوی با K رادیکال X. خب اول لازمه که مقدار بار گسترده رو تبدیل به یه بار متمرکز بکنیم، ببینیم مقدارش چقدر میشه. منتهاش قبل از اون من ضریب K رو محاسبه کنم مقدارش رو. اگر این محور رو X در نظر بگیریم میبینیم که در X برابر با B مقدار W برابر با W0 هست. مقدار W برابر با W0 هست. پس من این رو توی رابطه جایگذاری میکنم. W0 برابر با K رادیکال B و از این رابطه K به دست میاد. K میشه W0 تقسیم بر رادیکال B یا ضرب در B به توان منهای 1 دوم. این مقدار K. خب برم المان A رو هم در نظر بگیرم. اینجا دی A یا المان سطح مقطع میشه ارتفاع این مستطیل که هست K رادیکال X ضرب در دی X، ضرب در عرض این المان. پس میتونیم بنویسیم برابر با K X به توان 1 دوم دی X. این دی A. خب بریم مساحت این بار گسترده رو حساب کنیم. آیا مساحت بار گسترده میشه انتگرال K X به توان 1 دوم دی X از 0 تا B. مبدأمون رو این نقطه در نظر گرفتیم که از 0 تا B بایستی انتگرال بگیریم. خب میشود K ضرب در 2/3 X به توان 3 دوم. انتگرال رو گرفتیم از 0 تا B. مقدارش میشه K میشه 2/3 K B به توان 3 دوم. خب میتونیم مقدار K رو جایگذاری هم بکنیم، یعنی بنویسیم 2/3 به جای K این مقدار رو از بالا جایگذاری بکنیم. W0 B به توان منهای 1 دوم ضرب در B به توان 3 دوم. خب مقدارش میشود 2/3 W0 ضرب در B به توان 3 دوم ضرب در B به توان منهای 1 دوم میشه B به توان 2 دوم یا B. پس این مقدار مساحت. بریم حالا ببینیم که این مرکز در اصل وارد شدن این نیرو کجا هست یا مرکز سطح رو پیدا کنیم که ببینیم مرکز سطح کجاست. خب اگر X رو بگیریم اینجا میتونیم از رابطه مرکز سطح استفاده کنیم. X بار ضرب در A برابر با انتگرال X دی A. خب X رو می نویسم، دی A رو به جایش جایگذاری می کنم ضرب در K X به توان 1 دوم دی X میشه انتگرال از 0 تا B میشه انتگرال K X به توان 3 دوم دی X و اگر انتگرال بگیریم میشه 2/5 K X به توان 5 دوم از 0 تا A با جایگذاری کردن از 0 تا B با جایگذاری کردن مقدار B و 0 توی این انتگرال می شود X بار دی A سمت چپ رو نوشتم. X بار A سمت چپ برابر با 2/5 K X به توان K B به توان 5 دوم. خب X بار رو خودش رو می نویسم، به جای A از این قسمت جایگذاری می کنم، میذارم 2/3 K B به توان 3 دوم. حالا ما مقدار X بار رو میخوایم، طرفین رو ساده میکنم. این 2A از طرفین ساده میشه. این B به توان 3 دوم با B به توان 5 دوم ساده میشه و B به توان 2 دوم یا یه دونه B باقی میمونه. پس من میتونم مقدار X بار رو محاسبه کنم از این عبارت. X بار میشود 3/5 K B. X بار میشه از 3/5 K هم ساده میشه از طرفین، این K هم از طرفین ساده میشه. X بار میشه 3/5 B. خب حالا X بار هست 3/5 B، یعنی ما یک بار گسترده داریم اینجا که در فاصله 3/5 B قرار داره. حالا عکس‌العمل A رو میخوام محاسبه کنم. خب عکس‌العمل A رو میخوایم محاسبه کنیم. سیگما F Y می نویسم. سیگما F Y برابر با 0. R Y در نقطه A می شود اینجا R Y می شود همون مقدار نیرو یا مقدار مساحتی که حساب کردیم. R Y میشه 2/3 K B به توان
3/2. این میشه مقدار آر آ و مقدار میشه میشه کار رو هم جایگذاری کردیم. اینجا مقدار آر وای میشه 2/3 W0B بر حسب W0 بنویسیمش. این مقدار آر وای. برای محاسبه گشتاور اگر اینجا یه ام در نظر بگیریم، میشه همین نیرویی که اینجا داره وارد میشه ضرب در بازو. پس سیگما ام حول نقطه آ هم مساوی 0 قرار بدیم. ام برابر میشه با مقدار نیرو که هست 2/3 W0B ضرب در 2/3 W0B ضرب در فاصله. فاصلش چقدر هست؟ فاصلش هست 2B منهای با این قسمت در از محل مرکز هست منهای 3/5 B. پس گشتاور رو میتونیم به این صورت حسابش کنیم. خب m میشود چی؟ میشه 2/3 W0B ضرب در خب 2B منهای 3/5 B رو ساده کنیم. به جای 2 میتونیم بذاریم 10/5 منهای 3/5 میشه 7/5. پس ضرب در 7/5 B. خب مقدار m میشه 14/15 W0B2. مقدار m هم به دست اومد.